ببینید خود مولوی نسبت به این اولین سخن صریح و ساده‌ای که میگه، میگه آدمی اول حریص نان بود، زان که قوت نان ستون جان بود. خب این خواسته های اولیه ماست که به بدنمون برسیم، به معده‌مون، به خوراکمون، به لباسمون، به جامون، به غرایزمون. آدمی اول حریص نان بود، زان که قوت نان ستون جان بود، چون به نادر گشت. ببینید این به نادرش رو یادتون باشه، میگه همه اینطوری نیستن، بیشتر مردم تا آخر عمرشون در همین قوت نان باقی میمونن. چون به نادر گشت مستغنی زنان، طالب نام است و مدح شاعران. وقتی که از این حاجات اولیه بپرداخت، اونگاه نوبت حاجات ثانویه و رفیع‌تر و لطیف‌تر می‌رسد، که یکیش عبارت است از اینکه شما از هنر لذت می‌برید، از شعر شاعران لذت می‌برید، سینما می‌رید، شعر می‌خونید، به موسیقی گوش می‌دید، سراغ عرفان می‌رید، سراغ فلسفه می‌رید، سراغ حکمت می‌رید، شکم گرسنه سراغ هیچ کدوم اینا نمی‌رید. تا شما اون نیازهای نخستین خودتون رو پاسخ نداده باشید، سراغ نیازهای بالاتر نمیرید. برای لذا ما یه خانه دو طبقه ایم. طبقه اول نیازهای اولیه ماست که همون به قول مولوی قوت نان است و هرچی از اون جنس است. چون به نادر گشت مستغنی زنان، طالب نام است و مدح شاعران. حالا شهرت مزه میکنه براش، طالب یه چیزای دیگه ای میشه، میگه مردم منو بشناسن، من مردم بشناسن، شاعران بیان مدحمو بگن، ستایش بکنن من رو. حالا اینم نشد، خودم بشینم شعری بخونم، موسیقی گوش بدم. خلاصه این حاجات لطیفتر در میان میاد. من یه مقاله یه وقتی نوشته بودم راجع به حکومت و در کتاب مدارا و مدیریت عیناً از همین تفکیک مولانا استفاده کرده بودم و نکته‌ای رو که آورده بودم این بود، گفتم حکومت ها کارشون اشباع غرایز اولیه است، حاجات اولیه است، به حاجات ثانویه مردم باید کار داشته باشد. دخالتی تو هنر، تو فلسفه، تو دین، توی موسیقی، توی شعر اینا نباید بکنن. اگر اومدن گفتن که هنرتونم ما میدیم، استبداد از همینجا شروع میشه. یعنی اینی که ما میگیم، این موسیقی که ما میگیم گوش بدید، این شعرها که ما میگیم بخونید یا بنویسید یا منتشر کنید، یا این دینی که ما بهتون میدیم باید به این دین متدین باشه، این وظیفه حکومت ها نیست. وظیفه حکومت ها همون قوت نان است که چیز کمی هم نیست، فکر نکنید. همین که میگیم قوت نان یعنی یک اقتصاد معتدل و کارآ و با کفایتی همراه با سایر احتیاجاتی که مردم دارن، اگه همینو بتونن فراهم بکنن، کار کارستونی کردن و کار و وظیفه اصلشون رو انجام دادن. بعد این آدمیانی که، این شهروندانی که از این حاجات نخستین رستند و زنجیر این نیازها از دست و پاشون باز شده و میتوانن پرواز کنن، خودشون هنر به وجود میارن، شعر میگن، فیلم میسازن، کتاب مینویسن و هزار چیز دیگر. مولوی در اینجا همین رو میگه. جایی دیگری باز برای این تفکیک میگوید که در مورد حیوانات، او نداند جز که استبل و علف از شقاوت غافل است و از شرف. میگوید که حاجات رفیعه آدمی از جنس شرفند، از جنس غرورند، از جنس آنرند، افتخارند. چیزهایی شما هم هرم مازلو رو هیچ یادتون هست، اونا که با روانشناس اینا سر کار دارید، هرم مازلو همین حاجات ثانویه آدم هست که اول شما چیزهایی رو میخواد، وقتی که اونا رفع شد حالا دنبال چیزهای دیگه میرید، دنبال آرامش میرید، دنبال امنیت میرید، دنبال افتخار میرید، دنبال حتی ستایش مردم میرید، مایلید که احترام داشته باشید، جایگاهی داشته باشید، امنیتی داشته باشید و امثال اینها. مولانا در تفکیک خودش این دومی ها رو کار روح میدونه، از آن روح میدونه، اون اولی ها رو از آن بدن که بیس است و طبقه پایین است و یک چنین تفکیکی رو قائل میشود. این که پس تا اینجا من در واقع خواستم دو تا نکته رو خدمت شما بگم از دید مولانا. یکی این که اون چیزی که مناسبتی دارد با روح یا خوراک روح هست، یا بگیم ماهیت روح هست، یکی آگاهی، دومی ارزش هاست، ارزش های والا.
اتفاقا هر دوتای اینها از مسائلی است که امروزه هم در فلسفه جدید محل بحث است که آیا تئوری های نورولوژیک ما، تئوری های فیزیولوژیک ما میتونه، حتی تئوری های اِوولوشن تکاملی ما میتونه پدید آمدن آگاهی سلف کانشس و ارزش رو هم تبیین بکند یا نکند؟ از قضا درست همین دوتاست که محل کلام است و به خوبی هم نمیتوان پیش بینی کرد که کی این مسئله حل میشود.